خیلی جاها دارن اسراف میکنن، ولخرجی میکنن، چیزهای اضافی تو خونه آوردن. بعضی خونه ها میرید تو همین روستاهای خودمون تو سالن پذیرایی دکور کرده 10 تا مجسمه گذاشته، نمیدونم فلان گذاشته، گلدون فلان گذاشته، نمیدونم فلان گذاشته، فلان گذاشته. سوال میکنید اینا چیه؟ میگی این دکوره. خاصیت این مجسمه ها چیه؟ رسم دیگه، دکوره، دکور، زیبایی خونه. خدا میدونه هر مجسمه این چقدر قیمتشه. یه بتم تو خانه آورده. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر کسی مجسمه ای درست بکنه، روح دار، مجسمه ای که روح داره، حیوانات، انسان، روز قیامت خداوند بهش میگه حالا روح در این خلقی که درست کردی بدم، نمیتونه. میگی مجسمه ای که درست کردی زنده بکن، حالا نمیتونه. و هر خانه ای که مجسمه باشه، عکس انسان روحدار باشه، حیوانات روحدار باشه، تو قاب گرفته بودن بالا بزنن، یا سگ در خانه باشه، در اون خانه پیامبر گفته فرشته پا نمیگذارن. در هر خانه ای که سگ باشه، غیر از سگ شکار و سگ گله، فقط برای رسم، چون اروپایی دارن بچه مسلمان عکس میشه. تو همین بندر عباس من خودم دیدم، تو محله خودمونم دیدم. معذرت میخوام، گل به روی شما طول سگ رو موتور سوار کرده، اسم براش گذاشته، صداش میزنه، شامپو براش میخره، صابون مخصوص، روزی چند کیلو گوشت خالص، 1 کیلو 4500 تومان بدون استخوان براش میخره، مسواکش میزنه، یه اتاق براش خالی کرده. اینا همش حدیثه. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده اگر کسی سگ بیاره تو خونه، روز 1 قیراط از ثوابش کم میشه، هر قیراط مثل کوه احد. پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیثی میفرمایند در آخر الزمان یکی از مردان امت من اگر بیاد طول سگی رو تربیت بکنه، براش بهتره از اینکه فرزند از کمرش و صلبش تربیت بکنه. بچه تو کوچه رهاست، سگ خریده، شامپو براش میخره. خطبه امروز خیلی خطبه عالی بود، همش درباره اعتقاد بود. روز نحس، شب نحس، نمیدونم چهارشنبه نحس، کسی مسافرت نره. اگر کلاغ آمد رو دیوار قارقار کرد، میگن امروز روز نحسیه چون کلاغ آمده. اگر بلبل آمد چهچه زد، امروز روز خوبیه، مهمان میاد. کی گفته همچه چیزی؟ کدوم عقیدی، کدوم خدایی، کدوم پیغمبری، کدوم آیه قرآن، کدوم حدیثی؟ پیامبر میگه لا طیرته. اینا همش از آداب جاهلیت، از عقاید و باورهای جاهلیت. نگاه میکردن وقتی مسافرت میرفتن، اگر باد از این طرف بود، اگر پرنده به این طرف میرفت، میگفت امروز روز نحسه، کسی مسافرت نره. اگر کلاغ آمده بود کار کرده بود، امروز روز نحسه. وقتی که کسوف و خسوف میشد، ماه و خورشید میگرفت، میگفتن جن و دیو خورشید و ماهو گرفته، آتش روشن بکنید. ظرفای مسی، دسته جوغن دیگه، حالا بگم محله خودمون بگم، دسته هاون میزنن تو دیگ مسی، همینجور میکوبیدن تا اینکه این دیو این ماهتاب رو رها بکنه. پیامبر صلی الله علیه وسلم در مدینه بود، خورشید گرفت، کسوف شد. همون روزم پسرش ابراهیم فوت کرده بود. شایعه شد که خورشید عزادار شده به خاطر اینکه پسر رسول الله صلی الله علیه و ابراهیم فوت کرده. خیلی ناراحت شد، رفت خطبه خوند، جمع کرد همه را. این چه اعتقاد باطلی که دارم میشنوم تو کوچه های مدینه. گفت ان الشمس والقمر آیتان من آیات الله. خورشید و ماهتاب دو آیه از آیه های قدرتمند خداوند هستند که نشانه قدرت خداست. برای مرگ و تولد احدی خسوف و کسوف نمی شود. یک سری مسائل طبیعیه که به اراده صرف 100% به اراده و خواست خدا انجام میگیرد. برای بیدار کردن شما، اگر یه وقتی خورشید گرفتگی شد، یا ماه گرفتگی شد، یا قحطی شد، بارندگی قطع شد، پناه ببرید به مساجد و نماز طولانی سوره بقره رو بعد از سوره فاتحه شروع بکنید، یک حافظی پیش بکنید.
قرآن طولانی بخونه، همه مردم شهر بریزن تو مسجد، اونقدر نماز بخونن، گریه بکنن، توبه بکنن تا خداوند این خورشید رو آزاد بکنه. اگر خورشید گرفتگی بشه یک هفته همه چی به هم میخوره. اگر قحطی شد برید قبل دعا. امروز آقا میخواد بره قبل دعا، نماز باران، شیک میپوشه، آتکلم میزنه، لباسش اتو میکنه، جورابش میپوشه، کفشش واکس میزنه، نمیدونم قلم میزنه سر جیبش با یه لباسی. میدون نماز باران چیه؟ وقتی میخوای بری قبل دعا باید با یک لباسی برید، سر بندازید پایین، گریه بکنید. حتی پیامبر گفته بچه های کوچک ببرید، حیواناتی که تو شهر هست همه به سینه بریزید، با خودتون ببرید تا اگر شما گناهکارید خدا به این حیوانات رحم بکنه، به گریه بچه کوچک رحم بکنه. اونجا جای عجز و گریه و زاری است، نه اینکه بریم قبل دعا مردم ماشینشون رو نشونه هم بدن، فلانی با زانتی آمده، فلانی با پارچه آمده، فلانی با فلان آمده. دلها باید به هم صاف باشه. سه چیز باید از